سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم بتونید زنجیرهای ترس و ناامیدی رو پاره بکنید، چون هر چیزی که به دنبالش هستید در پشت ترس هاتون قرار گرفته و باید با ترس هاتون مقابله کنید تا به خواسته هاتون برسید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین، با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنه. آن کس که به دست جام دارد، سلطانی جم مدام دارد. آبی که خضر حیات از او یافت، در میکده جو که جام دارد. سر رشته جان به جام بگذار، کین رشته از او نظام دارد. ما و می و زاهدان و تقوا، تا یار سر کدام دارد. بیرون ز لب تو ساقیا نیست، در دور کسی که کام دارد. نرگس همه شیوه های مستی، از چشم خوشت به وام دارد. ذکر رخ و زلف تو دلم را، وردی است که صبح و شام دارد. بر سینه ریش دردمندان، لعلت نمکی تمام دارد. در چاه ذقن چو حافظ ای جان، حسن تو 200 غلام دارد. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ یکی از غزلهایی هست که در ایام جوانی ایشون سروده شده و حافظ برای مقابله با ریاکاری زاهدان هم دوره خودش پادشاهی رو از آن کسانی میدونه که جام می رو به دست گرفتن و سرچشمه آب حیات که باعث عمر جاودان خضر شد رو در میکده میدونه و در ادامه میگه این که یار چه کسی رو انتخاب بکنه ربطی به میخواری اون و زاهدان نداره. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه اخیراً شما قدری عصبانی و تند مزاج شدید که این موضوع باعث سختگیری زیاد شما در کارهاتون میشه و سهلنگاری دیگران هم شما رو بیشتر عصبی میکنه. حافظ بهتون میگه نیازی نیست این همه سختگیری بکنید. هر کسی راه خودش رو میره و هر کسی مسئول کارهای خودش هست. در کارهایی که نمیتونی به ثمر برسونی، سررشته امور رو به تقدیر و سرنوشت بسپر و خودت رو بیشتر از این آزرده نکن، چون زمان بسیاری از مسائل رو برای ما حل میکنه. عقل و اندیشه بزرگترین موهبتی هست که خداوند در اختیار انسان قرار داده و با استفاده از این نعمت هست که انسان میتونه به قله‌های سعادت و خوشبختی برسه. به جای اینکه عمر گرانبهاتون رو صرف کم و زیاد دنیا بکنید، از عقل و اندیشتون استفاده بکنید تا بتونید به همه آرزوهایی که فکر میکنید دست یافتنی هستن برسید و این رو بدونید که میتونید آیندهتون رو به بهترین شکل ممکن رقم بزنید. از زندگیتون لذت ببرید و سرخوش باشید. خیلی ها هستن که همین الان هم به زندگی شما غبطه میخورن و خیلی ها هم هستن که به زندگی شما حسادت میورزن، در حالی که شما باید زندگی خودتون رو پیش ببرید و به طعنه و کنایه افراد حسود اعتنا نکنید. به افرادی که پشت سر شما حرف میزنن توجه نکنید. راه درستتون رو پیش ببرید و بدونید رفته رفته برای همه ثابت میشه و برای همه روشن میشه که شما چه انسانی هستید. دوستان، حافظ میگه شخصی بلند قد
با پوستی سبزه و بینی کشیده افکار خوبی نسبت به شما نداره. اگر این شخص با این مشخصات در اطراف شما هست، بهتر حواستون رو جمع بکنید و با ایشون سنجیده رفتار بکنید. حافظ میگه قدری به نتیجه کاری که قرار هست انجام بدید بدبین هستید، یعنی امیدتون رو رفته رفته دارید از دست میدید. نباید اینطور باشه. اگر شما با تلاشتون و با دقت زیاد پیش برید و عمل بکنید به کارهاتون، مطمئن باشید که به موفقیت هم میرسید. و همونطور که قبلتر گفته شد، شاید علت این ناامیدی شما حرفهای افرادی باشه که از سر حسادت پشت سر شما صحبت میکنن و قصد این رو دارن که توی دل شما رو خالی بکنن نسبت به هدفی که دارید. پس این اجازه رو به اونها ندید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه ارزش شما و ارزش قلب مهربون شما بیشتر از اینه هست که شما بخواید قلبتون رو، دلتون رو به کسی بسپارید که فقط صورت زیبا داره. به کسی دل بدید که ارزش واقعی شما رو بدونه و در راه عشق شما حاضر به فداکاری و گذشت باشه و همونطور که شما تا پای جان برای طرف مقابلتون حاضرید فداکاری بکنید، اون شخص هم حاضر باشه در سختی ها و در مشکلات کنارتون باشه. به قول معروف برای کسی بمیرید که لااقل برای شما تب کنه. و در واقع حافظ داره شما رو آگاه میکنه از این که مطلع باشید در انتخاب شریک احساسیتون فقط معیارتون ظاهر زیبا نباشه و در واقع به دنبال سیرت زیبا باشید. شما فردی بسیار با ارزش و از یک خانواده اصیل هستید. حیفه که عشق و مهر و محبتتون رو به پای کسی بریزید که قدر شما رو ندونه و بخواد جوونی، وقت و عمر شما رو تلف بکنه. دوستان، اگر نیت خرید و فروش داشتید، باید بگم خرید در حال حاضر به صلاحتون نیست، اما برای فروش میتونید اقدام بکنید. اگر نیت سفر داشتید، مسافرت بهتون توصیه نمیشه. و در مورد دوستانی که برای بیمارشون نیت داشتن، باید بگم به امید خدا رفته رفته بهبودی براشون حاصل خواهد شد. دوستان، در مورد نیتی که دارید، هدفتون، کاری که در سرتون هست، حافظ میگه با کمی اراده و دقت توی این راه میتونید این نیت رو به مرحله اجرا برسونید و اون رو به موفقیت تبدیل بکنید. بهتر از کاری که در ذهنتون هست دست بر ندارید، چون شما فرد خوششانسی هستید و اگر این خوششانسی رو با عاقبت اندیشی و فکر و اندیشه ترکیب بکنید، میتونید به هر چیزی که در ذهنتون هست دست پیدا کنید. قدر عمر با ارزشتون رو بدونید و به خاطر مسائل فانی، هوس‌های زودگذر از دست ندید. اگر مشکلی سر راهتون قرار گرفت، با قدرت فکر و اندیشه، با مشورت گرفتن از پدر و مادر و عزیزانتون که دلسوز شما هستن، میتونید این مشکلات رو از سر راه بردارید. و در آخر هم حافظ میگه هر کسی که با دل پاک و با امیدواری به درگاه خداوند بره، ناامید بر نمیگرده. پس سعی بکنید ایمانتون رو به خدا از دست ندید و بدونید با توکل به خدا، با تلاش و اراده‌ای که از خودتون نشون میدید، میتونید به قله‌های موفقیت دست پیدا کنید. فقط کافیه که به خودتون، به هدفتون، به راهی که دارید و به خداوند ایمان داشته باشید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. همونطور که همیشه بهتون میگم، یکی از لذت بخشترین کارهایی که من بین کارهای روزمرم انجام میدم اینه که ببینم ویدیوها چند تا ویو خورده، چند نفر به جمع ما اضافه شدن و بهترین قسمت این کار برای من خوندن کامنت های پرمهر و محبت شما عزیزان هست که
این انگیزه و این انرژی رو در من ایجاد میکنه که من فارغ از تمام دغدغه ها و مسائلی که دارم، چه در محیط کارم و چه در منزل، اما دوست داشته باشم ادامه این راه و ادامه این مسیر رو با شما و در کنار شما عزیزان طی بکنم. خیلیاتون به من محبت دارید، به من لطف دارید، در تلگرام با من در ارتباط هستید، درد و دل میکنید، از مسائل و مشکلات خیلیاتون مطلع هستم. همینجا از خداوند بزرگ میخوام گره از مشکلات شما عزیزان باز بکنه. از شما هم میخوام برای همه دوستان دعا کنید. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.